اولین و مهمترین نکته پیج شما عکس پروفایلتونه. پس این آموزش به تو کمک میکنه که تو یک عکس پروفایل فوق‌العاده داشته باشی. توی 6مین روز از چالش 10 روزه اینستاگرام با یکی از مهمترین موارد و اونم پروفایل پیج شما در خدمتتون هستم. یک پروفایل جذاب میتونه که معرف پیج شما باشه. میرم از منو فایل نیو و یک فایل با ابعاد 1080 در 1080 رو درست میکنم. از منو ویو گایدز و نیو گایدز لیاوت نامبرها رو روی 2 و 2 میذارم به خاطر اینکه فتوشاپ بیاد و مرکز تصویر من رو برام درست بکنه. ابزار سلکت دایره‌ای رو انتخاب میکنم. از قسمت استایل میرم روی فیکس سایز و 1080 در 1080 رو میذارم و یک جایی از تصویرم سلکت میکنم. حالا میرم و از سالید کالر یک رنگ مثلا آبی رو انتخاب میکنم. روی همین لایه دوپلیکیت لایر رو میزنم و یک لایه دیگه برای من ایجاد میشه. رنگش رو شما میتونید این رنگ رو بذارید. حالا لایه رو کوچیک‌تر کنید، در مرکز دایره قرار بدید کنم. میرم لایه‌ای که اینجا دارم و وارد لایه پروفایلم میکنم. عکسم رو کوچیک‌تر میکنم و اون رو مرکز تصویر قرار میدم. حالا برای اینکه قسمت‌های اضافه رو بتونم حذف کنم روی یکی از لایه ماسک راست کلیک می‌کنم، اد ماسک سلکشن رو میزنم و میام روی لایه اصلی خودم و راست کلیک می‌کنم، سلکت اینورس رو میزنم و با ابزار ایرز اون قسمت اضافه رو پاک می‌کنم. روی لایه تصویرم راست کلیک می‌کنم، بلندینگ آپشن رو میزنم و دراپ شادو رو انتخاب می‌کنم. مقدارش رو اپاسیتی رو کمتر می‌کنم. زاویه روی 90 درجه باشه، دیستنس رو متناسب با اون چیزی که می‌خوام انجام بدم و اسپید مقداری کمتر می‌کنم. این به خاطر اینکه از بک‌گراند من جدا بشه و از سوژه من. حالا میرم روی یکی از همین لایه‌های سالید کالرم نیو لایر رو درست میکنم، براش رو انتخاب میکنم و رنگ سفید رو با هاردنس 0% و بر اساس اون چند بار میزنم. اندازه رو هم از اینجا کم و زیاد بکنم. لایه زردم یا لایه اولم رو انتخاب میکنم و بلندینگ آپشن رو میزنم و دراپ شادو رو انتخاب میکنم. این به خاطر اینه که لایه ها از هم دیگه جدا بشن و یک تصویر بهتری رو داشته باشه. به این صورت تنظیم میکنم چیزی که میخوام رو و تصویر من به این صورت در میاد. حالا برای اینکه این گایدلاین ها رو هم از بین ببرید میرید روی ویو گایدز و کلیر گایدز رو میزنید و میبینید که پاک شد. روی لایه عکس خودم حالا راست کلیک میکنم و دوپلیکیت لایر رو میزنم. این بار مودش رو روی کالر برن میذارم و فیلش تقریبا روی 10 تا 12%. این بستگی داره که عکس شما به چه صورت باشه. و مجددا از همین لایه میام دوپلیکیت لایر دیگه میگیرم و این بار به جای کالر برن میرم روی کالر داج میذارم. یک تصویر رو اگر نگاه کنید افکت تقریبا گرافیکی رو به من میده. اندازه‌اش رو هم خودتون میتونید تنظیم بکنید که چقدر باشه و اون به چه صورت باشه. حالا تصویر من تقریبا میشه گفت که آماده هستش. این بار میام لایه بک‌گراندم رو خاموش میکنم و میرم از فایل اکسپورت و سیو فور وب رو میزنم. پریستم رو روی JPEG ماکسیموم و کوالیتی 100 تنظیم میکنم. سیو از رو میزنم، یک مسیر بهش میدم و تمام. حالا میبینیم که عکس من به عنوان یک عکس پروفایل میتونه مورد استفاده قرار بگیره. میتونید با انتخاب هر کدوم از رنگ ها مجددا یک تغییر رو توی اون به وجود بیارید. امیدوارم که از این آموزش خوشتون اومده باشه. لایک کنید، سابسکرایب کنید و حتما این ویدیو رو به دوستاتون معرفی کنید.